بچه‌ها یه دقیقه من برم سفارشامون رو بگیرم بیام. راستی علیرضا یه سوالی دارم. از گذشتهش خبر داری؟ گذشتش اصلا مهم نیست. یعنی برات مهم نیست پشتش چه حرفایی میزنن؟ پشت سر کی حرف نیست. این مردمی که من میشناسم پشت سر خدا هم حرف میزنن. بالاخره رفیق منه دیگه، از تو بهتر میشناسمش. تو پسر خوبی هستی، گفتم در جریان باشی. نمیدونم داستان چیه، خرابا همیشه شانس دارن. اولا که درست صحبت کن. اون رفیق توه. در ضمن من همه جوره امتحانش کردم. اگرم بهت گفتم گذشتهش برای مربوط نیست، دلیل بر این نمیشه که ندونم چیزی رو شده. از جایی برام مهمه که با من وارد رابطه شده. چیزی هم اگه این وسط خرابه به خاطر وجود رفیقایی مثل تو زندگیش بوده. بچه‌ها سفارش آماده شده، بیاین بریم دیگه. آره بریم. فقط دوست فکر کنم یه کاری براش پیش اومده با ما نمیاد. خدافظی کنی راحت بشه. خدافظ.